اگر اخیراً متوجه شدید مبتلا به بیماری لثه‌ای هستید، نگران نباشید چون تنها نیستید. طبق گزارشی که سال 2023 مرکز کنترل و پیشگیری از بیماری امریکا منتشر کرده، 50% افراد بالای 30 سال مبتلا به بیماری لثه‌ای هستند. منظور ما از بیماری لثه‌ای در اینجا پریودونتایتیس یا التهاب بافت سخت هستش. یعنی وقتی که عفونت و التهاب باعث میشه که بافت سخت اطراف دندون شما تحت تاثیر قرار بگیره، مثل استخوان‌هایی که دندونا رو میپوشونن. من توی این ویدیو ابتدا مرور کوتاهی بر بیماری لثه‌ای خواهم داشت و بعدش میرسم به درمان اونا. با من همراه باشید. سلام، من زهرم، دانشجوی سال آخر دندونپزشکی گیلان و اینجا دنتراپی چنل منه. خوشحالم که توی این چنل میتونم در مورد دندونپزشکی و مسائل مرتبط با بهداشت دندان با شما صحبت بکنم. این لیبلی هم که میبینید لیبلی هستش که من توی دانشکده استفاده میکنم که یه هدیه بسیار با ارزش از دوست خوبم پارسا هستش که همکلاسیمه و امیدوارم بتونم باهاش یه پادکست توی چنل ریکورد کنم، چون از نظر من آدم جالبیه، از نظر شما هم احتمالاً هست. وقتی ما میخوایم بیماری‌های لثه رو بررسی بکنیم، اینا رو توی دو تا استیج یا توی دو تا لول بررسی میکنیم. لول اول بیماری لثه‌ای جینجیوایتیس هستش، یعنی التهاب بافت نرم اطراف دندون. مثلا شما وقتی یه لثه ملتهب دارید که ناشی از تمیز نکردن دندوناتونه، به اون حالت میگن جینجیوایتیس. حالا وقتی که جینجیوایتیس بهش بی اهمیتی بشه، ما دندونمون رو همچنان تمیز نکنیم، اون پلاک و جرم برای مدت بیشتری اونجا باقی بمونه، تبدیل میشه به پریودونتایتیس که همون التهاب بافت سخت اطراف دندون هستش. ما وقتی که غذا میخوریم یا فعالیت روزمره میکنیم، طبیعتاً پلاک تشکیل میشه و ما اگه این پلاک ها رو به درستی تمیز نکنیم، میتونه تبدیل به جرم بشه. وقتی ما مسواک نمیزنیم، نخ دندون استفاده نمیکنیم، این پلاک بیشتر میمونه، تبدیل به جرم میشه و این جرم کم کم باعث التهاب تو اون منطقه میشه. اگر همچنان بی‌توجه باشیم به سلامت دندونامون، این جینجیوایتیس میتونه پیشرفت بکنه و علاوه بر بافت نرم، بافت سخت رو هم در بر بگیره و استخوان رو تحت تاثیر بذاره که به این حالت پریودونتایتیس گفته میشه. نکته جالب این هستش که وقتی شما مبتلا به جینجیوایتیس هستید، این حالت برگشت پذیر هستش. یعنی چی؟ یعنی اگه شما روزی دوبار مسواک بزنید، نخ دندون به شکل درستش استفاده بکنید، این حالت میتونه برگرده و در واقع اون حالت سلامتی که قبلا داشته تو لثه‌هاتون باز ایجاد بشه. اما اگه جینجیوایتیس به پریودونتایتیس تبدیل بشه، دیگه قابل برگشت نیستش و احتمالاً نیاز به درمان خواهد داشت. من قبلا یه ویدیو در مورد همین جینجیوایتیس و پریودونتایتیس ریکورد کردم که این بالا میذارم، میتونید ببینیدش. اما چجوری شک کنیم که ما مبتلا به جینجیوایتیس هستیم یا علائم اولیه جینجیوایتیس یا همون التهاب بافت نرم اطراف دندونمون چیه؟ چند تا نشونه ساده داره که شاید خودتون هم بهش شک کرده باشید. مثلا اگه لثه‌های قرمز و ملتهب داشته باشید، باید شک بکنید که احتمالاً مبتلا به جینجیوایتیس هستید. یا اگه موقع مسواک زدن و نخ دندون کشیدن خونریزی دارید از لثه‌هاتون، میتونه نشون دهنده جینجیوایتیس باشه. که من یه ویدیو در مورد خونریزی از لثه و دندون‌ها هنگام مسواک زدن و نخ دندون کشیدن ریکورد کردم که این بالا میذارم، میتونید ببینید. یکی دیگه از علائمش تنفس بدبو هستش. این نشون میده که اون پلاک و جرمی که اونجا هستن باعث شده که باکتریا روشون سوار بشن و خب باکتریای بی‌هوازی وقتی محصولاتشون تولید میشه بوی خیلی جالبی نداره و اون بوه در واقع ناشی از تجمع باکتری ها توی همون منطقه‌ای هستش که پلاک و جرم حضور داره. خب تا اینجای ویدیو به دردتون خورد؟ اگر همینطوری بوده لطفاً لایک و سابسکرایب کنید تا افراد بیشتری بتونن ویدیو رو ببینن. اگر نظری دارید حتما توی کامنت ها بهم بگید و برای اطلاع از آپلودهای بعدی روی زنگوله کلیک کنید. اما میرسیم به راههای درمانی بیماری لثه که اینجا منظورمون پریودونتایتیس هستش. اولین درمانی که مد نظر ما هست درمان بسیار محافظه‌کارانه هست که همون جرمگیریه. چرا که با جرمگیری ممکنه که مشکلات لثه‌ای حل بشه و در واقع لثه بیاد دور و بر دندون رو در بر بگیره و دیگه مشکلی پیش نیاد. در واقع دندونپزشک شما تو خط اول درمانش واسه شما یه جرمگیری تجویز میکنه که شما وقتی جرمگیریتون انجام شد، بعد از مدتی دوباره تشریف میارید مطب و چک میکنه دندونپزشک شما که به درمان‌های بیشتری نیاز هست یا نه، که به همین جرمگیری درمان غیر جراحی هم گفته میشه. درمان دوم جراحی فلپ هستش. شما فرض کنید که با یه پاکت پریودنتال میرید پیش دندونپزشکتون. حالا پاکت پریودنتال چیه؟ دندون‌ها درون استخوان قرار دارن که با بافت نرم پوشیده شدن. وقتی که اون اتصالات بین دندون و اون استخوان از هم جدا میشه، یعنی اتفاقی که در پریودونتایتیس میفته، در واقع این حفره‌ای که دندون رو در بر میگیره عمیق‌تر میشه، چون که فاصله‌اش با دندون بیشتر شده و مثل یه جیب یا مثل یه پاکت یا مثل یه پاکت
میتونه عمیق بشه و اونجا آشیانه خوبی میشه برای باکتری ها. حالا وقتی که شما با پاکت پریودنتال پیش دندونپزشکتون میرید، گفتیم در ابتدای کار واسه شما جرمگیری تجویز میشه و شما این کار رو انجام میدید. اما اگه اون کار جواب نداد و همچنان اتصالات به هم لوز یا سست باقی موندن، دندونپزشک شما تصمیم میگیره که بیاد ارتفاع این پاکت پریودنتال رو کم بکنه که شما بتونید اونجا رو تمیز بکنید و لثه اونجا بتونه کم کم دور و بر دندون رو بگیره، که به این جراحی کاهش ارتفاع پاکت پریودنتال جراحی فلپ گفته میشه. سومین درمانی که ما داریم از بین بردن آبسه‌های پریودنتاله. آبسه‌های پریودنتال در واقع یه سری دونه‌های ریز هستن که قرمز و ملتهبن و در خط لثه ایجاد میشن که معمولا ناشی از بیماری‌های پیشرفته لثه‌ای هستن. اما دندونپزشک شما اگه ببینه که شما یه آبسه پریودنتال دارید، اون آبسه رو سعی میکنه درناژ بکنه. یعنی چی؟ یعنی به شکل خیلی سادهش بخوام توضیح بدم، یه سوزن میزنه توش و اون آبشو میکشه، در واقع تخلیهش میکنه که دیگه اونجا نباشه. چرا؟ چون ممکنه که با وجود اون آبسه پریودنتال شما درد حس بکنید موقع جویدن غذاها یا سایر فعالیت‌ها. و راه چهارم و آخر پروسه های رژنراتیو هستن، یعنی همون پروسه هایی که ما بهشون میگیم پیوند. در واقع وقتی که شما در ناحیه از دهانتون استخوان کم هستش، میان و با پیوند استخوان اون ناحیه رو ترمیم میکنن و باعث میشن دندون تو اون بستری که هستن سفت و سخت‌تر سر جاشون وایسن. حالا روش‌های دیگه‌ای هم هست مثل لیزر تراپی و چیزهای دیگه که خب اونا چون بیس علمیشون به اندازه این 4 تا درمانی که گفتم قوی نیستش، من در موردشون توی این ویدیو صحبت نکردم، ولی خب خودتون میتونید سرچ بکنید و ببینید. امیدوارم از دیدن ویدیو لذت برده باشید. اگر همینطوری بوده لطفاً لایک و سابسکرایب کنید. برای اطلاع از آپلودهای بعدی میتونید زنگوله رو کلیک بکنید و از نظراتتون میتونید توی بخش کامنت ها بهم بگید. من 2 تا ویدیو دیگه به شما پیشنهاد میکنم که در صورت تمایل میتونید مشاهده بکنید. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.